برای اولین بار ما در طول تاریخ و حتی سطح دنیا با تلفیق بیش از 50 هنر صنایع و خلاصه از تاریخ، تمدن، فرهنگ ایران باستان با هنرهای اصیل ایرانی ما تونستیم این اثر فاخر رو خلق کنیم که به مدت 3 سال و 1 ماه معادل 12730 ساعت از زمان مطالعات، طراحی، اجرا و مونتاژ زمان برد که در سال 1400 معادل 6.5 میلیارد ما بابت این اثر فاخر هزینه کردیم. متریال هایی که ما به کار بردیم انواع چوب ها هسته، سنگ های قیمتی و نیمه قیمتی، چرم، استخوان، پوست آهو هستش، فلزات، شیشه، آینه و حتی نخ و نخ های ابریشم و طلا هستش و هر در واقع هنری رو به تناسب خود اون هنر از متریال های خاص خودش استفاده کردیم. روایت تاریخ 3000 ساله ایران باستان رو با بنیانگذار نخستین پادشاه ایران در واقع دودمان مادها دیاکو شروع کردیم به روایت کردن تا آخرین دوره پادشاهی ایران پهلوی به اتمام رسوندیم. ما آمدیم یک نگاهی به رز و بزم ایران باستان داشتیم و در واقع بزرگترین امپراتوری ایران در دوره هخامنشیان که به دست خشایارشاه بود رو با المان‌هایی از ایران باستان و هنرهای اصیل ایرانی به نمایش گذاشتیم و در کنارش منظمترین و پرقدرت‌ترین در واقع ارتش و نظام یک پادشاهی که برای هخامنشیان بود رو به تصویر کشیدیم. نگاهی به شاهنامه و فردوسی بزرگ داشتیم. برای اولین بار نبرد رستم و سهراب که پرده شاهنامه خونی هستش رو در کوچکترین مقیاس 53 سانت طول و 6 سانت عرض با تمام ظرافت‌ها و جزئیات به تصویر کشیدیم و در یک قسمت دیگه بزم ایرانی باستان رو به تصویر کشیدیم با شب چله که یک شب اصیل ایرانی هستش رو با شاه عباس صفوی و هنر مورخ این شب باستانی و اصیل ایرانی رو به تصویر کشیدیم. در تمامی این اثر فاخر ما یک نگاهی به در واقع بانوان ایران باستان که تأثیری در سرنوشت ایران باستان داشتن رو به تصویر کشیدیم. از آتوسا که در واقع میشه گفت اولین شاعر ایران باستان بودن، آرتیمیس اولین دریانورد ایران باستان بودن تا پوراندخت اولین بانو پادشاه. هدف ما از خلق این اثر فاخر این هستش که مخاطب عزیزی که این اثر فاخر رو میبینه در نگاه اول شکوه و عظمت در واقع ایران باستان، تاریخ و